Now, I want you guys to pay attention because there's going to be guys on the street like this size or bigger. شما میگن شاید این قسم اشخاص یا این قسم آدم قوی را در سر سرکم ببینید. Watch what he does to me. آدمو خاطر میگم من امروز شما رو نشان میدم که این قسم اصلاحات برام خدمت نشان میده که ما با شما یاد بگیریم شما بکنید. And watch what I try to do to him. خدا میگه چیزی که ما مقصد ما میکنیم اینجا. خب شما متوجه Okay? بکنید. Okay. Oh my God. ببینید.